درود و عشق بر همه عزیزان، خوش اومدید به کانال من مریدات انبافتنی. قراره امروز با هم آموزش بافت این کیف بسیار زیبا رو داشته باشیم که من از دست گرد چوبی استفاده کردم و همینطور یه مدل دیگر رو هم با دسته آماده این کار رو انجام دادم و اینکه برای بافت این کیف من از یک کلاف دوم من در واقع باهاش 3 کیف بافتم و هنوز این مقدار مونده. یعنی من فکر میکنم 4 و 5 کیف رو هم جواب بده. پس شما اگر سفارش قبول میکنید تقریبا، چون این مکرومه 250 متر هستش و این بیشتر میبره، تقریبا هلوهوش 300 تا 320 متر میبره. پس اگر که 2 کلاف گرفتید و خواستید بیشتر ببافید، ببینید من دارم بهتون میگم 3 کیف رو بهم جواب داده و این مقدار باقی مونده از دومین کلاف. 4 و 5 را فکر میکنم جواب بده. خب قبل از اینکه کانال خودتون رو ببینید و این آموزش زیبا رو ببینید، اگر همین الان وارد پیجم شدید حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن. کلی آموزش رایگان داخل پیجم هست. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. خب فقط یه چیز دیگه که من از دکمه‌ای که استفاده کردم، نخش نخ نامرئی هستش و به این شکل فقط یه دکمه هم نیاز داره. بریم با هم آموزش رو ببینیم. بافت این کیف گل رز من دارم از مکرومه کتان استفاده میکنم. قلابم هم قلاب شماره 4 رو دارم ازش استفاده میکنم. منتها خودش گفته که از قلاب 5 تا 8 استفاده کن و یا حالا 2 میل که هیچی، ولی من یه مقدار با قلاب شماره 5 تازه بافتم، احساس کردم که سوراخ‌های زیادی ایجاد میشه، برای همین ترجیح دادم با شماره 4 بافت رو انجام بدم. من یه طرف کفی رو بافتم، طرف دیگرش رو با هم میبافیم. میام ببینید به این شکلم هستش نخم. یک حلقه جادویی میزنم، 2 زنجیره میزنم. این 2 زنجیره حساب نمیشه. شروع میکنم به بافت پایه های بلند به اندازه 12 تا داخل این حلقه جادویی. 2 3 4 5 تا 12 تا. خب من 12 تا پایه بلندم رو بافتم. این 2 زنجیره رو کاری ندارم، میام روی گندمیه اول که پایه بلند رو بافتم. منتها ما میخوایم قسمت پشت رو گندمی ها رو ببافیم که این خطوط روی این گندمی ها ایجاد بشه رو بافتمون. میام پس قسمت بکلوب، قسمت پشت و ببینید اینجا رو یه دایره هایی پشت هست، به این شکل باید گرفته بشه. هر پایه‌ای رو که میخوایم ببافیم اینطوری نمی بافم، اینجوری نه، میام به این شکل می بافم. پس میام اینجا، ببینید اینجا رو با این برجستگی پشتش رو میگیرم، یک بست میزنم. طبق قانون گرد بافی من باید اول 2 زنجیره که محاسبه نمیشه داخل هر کدوم از این گندمی ها باید 2 ببافیم که میشه افزایش کارمون. پس ببینید این گندمی بعدی رو میام به این شکل از پشت میگیرم و 2 میبافم. دوباره میام اینجا از پشت میگیرم، هم این و هم این، دوباره 2 میبافم. باز میام اینجا 2 میبافم.
به این ترتیب ادامه میدم. خب من به انتهای کار رسیدم. دوباره میرسم به سر رج. ببینید من به این دوتا کاری ندارم، میام روی این قسمت، دوباره میام از پشت میگیرم و این برجستگی پشت رو باز طبق قانون گرد بافی اول 2 زنجیره میزنم که محاسبه نمیشه، دوباره 2 میبافم، 1 2 میرم رو بعدی 1 میبافم، دوباره رو بعدی میبینید برجستگی پشتم میگیرم 2 میبافم، دوباره 1 میبافم، بعدی 2 و به این ترتیب تا انتها ادامه میدم. خب اگر کار رو درست انجام داده باشیم در انتهای کار، چون ما در ابتدای کار 2 افزایش داشتیم بافتیم، پس اینجا باید با 1 به اتمام برسه کار ما. میام دوباره این قسمت، میام از پشت و این برجستگی رو با هم میگیرم و بس میزنم. رج بعد رو میخوام شروع کنم، 2 زنجیره میزنم که محاسبه نمیشه و 2 پایه بلند دیگه میبافم به این شکل. حالا میام روی بعدی 2 میبافم، 2 به صورت تک، یعنی این 1، بعدی دوباره 2، روی بعدی 2 میبافم، افزایش، دوباره بعدی 1 بعدی 1 در واقع بعد از این که افزایش رو انجام دادم 2 تکی بافتم، 1 افزایش، 2 تکی، دوباره 1 افزایش، دوباره 2 تکی، 1 2 و بعد افزایش. به این ترتیب تا انتها میبافم. به انتهای کار رسیدم. اگر درست انجام داده باشید انتهای کارتون باید 2 پایه به صورت تک ببافیم. حالا میام دوباره به این قسمت به این شکل میگیرم، قسمت پشت و بس میزنم. رج آخر گرد بافیم هست، میام 2 زنجیره که حساب نمیشه و دوباره 2 پایه داخل 1 پایه میبافم که یعنی افزایش 2 میبافم، بعدی 1 به صورت تک، دومی به صورت تک و سومی هم به صورت تک و دوباره افزایش داخل 1 پایه 2 میبافم. ببینید دوباره اولی 1 بعدی 1 بعدی 1 بعدی 2 پس اولی رو افزایش 2 میبافم و بعد 3 پایه تک، دوباره 2 میبافم، 3 پایه تک، به همین ترتیب تا انتها ادامه میدم. خب ببینید در انتهای کار ما 3 پایه بلند به صورت تک بافتیم، چون اینجا این قسمت ما 2 بافته بودیم و بعد نخم رو 1 زنجیره زدم و کات کردم. حالا میخوایم بافت گل رو شروع بکنیم. ببینید توی رج اول این خطوطی که ایجاد شده از هر کدوم فرقی نمیکنه. 1 میگیرم به این شکل، میارم بیرون و 3 زنجیره میزنم، 1 2 و 3. بعد از زدن 3 زنجیره 2 دیگه هم داخل همین خط میبافم، 1 و 2.
در واقع میشه 3 تا. میرم داخل خط بعدی 3 تا پایه بلند دیگه هم میبافم. 1 2 و 3. به این حالت 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ما الان اینجا 6 تا پایه بلند داریم. داخل هر پایه باید 2 تا ببافیم. 6 تای ما تبدیل به 12 تا میشه. پس این اولی 2 تاییمون، این دومی 2 تاییمون، سومی 2 تاییمون، چهارمی 2 تاییمون، و پنجمی 2 تاییمون، و این 3 تا زنجیرمون. پس میام قسمت سومی زنجیره رو میگیرم و 2 تا میبافم. 1 و 2 به این شکل. حالا میام از اینجا خطوطو میشمارم. 1 2 3 4. میام روی پنجمی به این شکل 1 بس میزنم، یه تک زنجیره میزنم. حالا باید روی این 12 تا ما پایه معکوس ببافیم. میام به این شکل میگیرم و پایه های معکوس رو روی این 12 تا پایه دونه دونه به این شکل میبافم. میبافم، برمیگردم. خب ببینید من معکوس ها رو زدم. حالا میام اینجا، ببینید بعد از زدن معکوس کار رو برمیگردونم. 1 2 3 4. میام روی پنجمی به این شکل میگیرم و یه بس دوباره 3 تا زنجیره. 1 2 و 3. دوباره میام اینجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که با این میشه 3 تا. با این زنجیرم میرم روی بعدی و دوباره 1 2 و 3. الان اینجا 6 تا دارم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، شروع میکنم روی تک تک 2 تا میبافم و تعداد پایه های من به 12 تا میرسه. میبافم. خب من بافت رو ادامه دادم به این شکل. حالا الان میام از اینجا میشمرم. 1 2 3 4 و میام این قسمت اینجا به این شکل بس میزنم، یه تک زنجیره و دوباره شروع میکنم به بافت پایه های معکوس. روی 12 تا پایه. پس من به این ترتیب ادامه میدم. خب من بافت رو ادامه دادم. حالا کار رو برمیگردونم. میام خطوطو میشمرم. میام از اینجا 1 2 3 4. میام روی پنجمی و به این شکل میگیرم و بس میزنم به این شکل. خب ببینید به این شکل انجام شد. حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این خطوط رج بعدی
دوباره یه بست میزنم و 3 تا زنجیره. دوباره میام همینجا 2 تا پایه دیگه میبافم، میشه 3 تا. میرم روی بعدی هم 3 تا میبافم، 1 2 و 3. میرم روی بعدی هم 3 تا میبافم. پس در این رنج من 9 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، شروع میکنم روی تک تک 2 تا میبافم. 9 تا پایه داشتیم، پس در انتهای کار من 18 تا پایه بلند باید داشته باشم. به این شکل ادامه میدم. خب من بافت رو ادامه دادم. حالا روی این سومین زنجیره هم باید 2 تا ببافم. پس 1 و 2. میام از اینجا، حالا میشمرم 1 2 3 4 5 و 6. میام روی ششمی، یه بار دیگه 1 2 3 4 5 و 6. یه تک زنجیره، دوباره بافت رو ادامه میدم، بافت معکوس رو. روی هر پایه میبافم. خب من پای کوتاه ها رو بافتم، معکوس رو. دوباره کار رو برمیگردونم. ببینید اینجا میشمرم 1 2 3 4 5. میام روی ششمی و 1 بس میزنم. دوباره همینجا 1 2 3 تا زنجیره میزنم. دوباره میام این قسمت و 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3. میرم روی بعدی، خط بعدی، 1 2 و 3. دوباره میرم روی خط بعدی، 1 2 و 3. به این شکل. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و شروع میکنم به زدن پایه ها. روی هر پایه 2 تا. پس بافت رو ادامه میدم. خب ببینید بافت رو ادامه دادم. میام در انتهای کار دوباره 2 تا پایه بلند باید بزنم. 1 و 2. دوباره اگر خطوط رو بشمریم 1 2 3 4 5 و اینجا میشه ششمی. دوباره سر گلبرگ بعدی. دوباره من همینجا میام یه تک زنجیره میزنم و شروع میکنم به بافت پایه های معکوس. پس دوباره روی هر پایه من 1 پایه میبافم. پس به این شکل پایه های معکوسم رو بافتش رو انجام میدم. روی هر پایه 1 پایه.
پس من بافت رو ادامه میدم و دوباره برمیگردم. خب من بافت رو ادامه دادم. حالا میام این بخش 1 2 3 4 5 و 6 میام روی شیشمی و دوباره یک بست میزنم و همینجا دوباره 3 تا زنجیره 1 2 3 دوباره میرم این بخش 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. میرم روی بعدی و پایه بلندم رو 3 تا رو میبافم 1 2 و 3 و این هم اینجا میشه. یک دو و سه دوباره 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3 کارو برمیگردونم دوباره شروع میکنم به افزایش روی هر پایه. پس بافت رو انجام میدم دوباره بهتون نشون میدم. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم. حالا میام میشمرم 1 2 3 4 5 ششمیش میشه این قسمت. پس میام دوباره به این سر یک بست میزنم همینجا دوباره یک زنجیره میزنم و دوباره شروع میکنم به بافت پایه های معکوس. بافت رو ادامه میدم پایه های معکوس رو میزنم دوباره روی تمام اینا دوباره برمیگردم بهتون نشون میدم. خب ببینید من پای معکوس ها رو بافتم دوباره این خطوط رو من اگر بشمرم میام این قسمتی که همین سر این رج و به این شکل بست میزنم دوباره 2 تا زنجیره میزنم. ببینید کار الان به این شکل شده. دوباره تکراره. من یک بار دیگه توضیح میدم دیگه تکرار همین رج هستش. میام دوباره روی یکی از این خطوط ها بست میزنم 3 تا زنجیره میزنم و دوباره 2 پایه بلند دیگه که با اون 3 زنجیره بشه 3 تا دوباره میام اینجا 3 تا پایه بلند دوباره میام روی بعدی 3 تا پایه بلند دوباره برمیگردم اینجا روی همه پایه ها پایه 2 تایی میبافم 9 تا هم تبدیل میشه به 18 تا و دوباره خطوط رو میشمرم 1 2 3 4 5 میام روی شیشمی و به همین ترتیب همین کاری رو که برای این قسمت انجام دادم اینجا انجام میدم. دوباره برمیگردم پایه های معکوس میزنم دوباره از این ور میام میشمرم و به شیشمی که رسیدم دوباره گلبرگ بعدی و به همین ترتیب ما این دو رج رو هم به همین شکل پر میکنیم. خب من بافت گل روزم تمام شد. حالا میخوایم بریم برای بافت بدنه. ببینید الان یک کفی هم مثل همین بافتم. حالا از قسمت جلو بافت رو میخوایم انجام بدیم. خب نخ رو از اینجا وارد میکنم و شروع میکنم به 20 تا زنجیره 2 3 4 5 6
7 8 9 10 تا 20. خب ببینید الان جفتش قسمت جلوی کار هستش. این الان نخ رو گذاشتم بمونه که پشت کاره. بعد از بافت این 20 تا زنجیره میام از این قسمت به این شکل میگیرم و این نخ رو عبورش میدم و یه تک زنجیره میزنم. حالا میام روی این قسمت به این شکل میگیرم و 3 تا بست میزنم. پس 3 تای اول بسته. 14 تای بعد رو شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. به این شکل 3 تای آخر رو دوباره بست میزنم. 1 2 و 3. به این شکل. خب حالا میام روی گندمی بعدی. به این شکل میگیرم. به این حالت یک بست میزنم. یک تک زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. از پشت کار میشه. میبینید جفتش پشت کاره که گره نخوره. ببینید این اولی که زنجیرمون بود کاری نداریم. اینم که بستمون بود. ما روی همین 20 تا کار داریم. یعنی این 3 تای اول رو که من اومدم بست زدم، 14 تامو پای کوتاه بافتم و 3 تای آخر بست. فقط روی این 20 تا. پس من الان به این زنجیره کاری ندارم، به این گندم به این زنجیره کاری ندارم، به این گندمی هم کاری ندارم و دیگه بافت من از گندمی پشتی هست. باید پشتی رو ببافیم، کل رو نمی بافیم. پس من میام الان این قسمت رو میگیرم، یک بست میزنم، میرم بعدی یک بست میزنم، میرم بعدی یک بست میزنم و حالا شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه به اندازه 14. بافت رو انجام میدم. خب من 14 تا پایه کوتاه رو بافتم. یا میرسم به این قسمت و بستم رو میزنم. به این شکل 3 تا بست. حالا دوباره میام روی گندمی بعدی. به این شکل میگیرم و یک بست میزنم، یه تک زنجیره میزنم و دوباره کار رو به این شکل برمیگردونم. دوباره به اولی و دومی کاری ندارم. میام روی 3 تای اول که بست زده بودیم، بستم رو میزنم و دوباره 14 تا پایه کوتاه رو میبافم. میرسم به اینجا، بست میزنم 3 تای آخر.
به این شکل. دوباره میام روی بعدی، دوباره میگیرم به این شکل، یه تک زنجیره، دوباره این بار میریم از پشت کار. دوباره به اینجا کاری ندارم، دوتای اول میام بسته، دوتایی رو میزنم، سومی 14 تا رو میبافم، دوباره 3 تا پس میام. ببینید الان اینجا رو بافتم، میام رو بعدی. به همین ترتیب ادامه میدم، هی دور میزنم تا جایی که بخوام اندازه دهانه کیفم باشه. پس بافت رو ادامه میدم و بعد برمیگردم. خب ببینید من ادامه دادم بافت رو تا رسیدم اینجا. پایه های دو طرفم 15 تا مونده. برای من دهنش کافیه چون اینجا میاد دکمه میخوره. الان باید اینجا دور تا دور ما پایه های کوتاه ببافیم برای اینکه کارمون صاف در بیاد. پس بهتون نشون میدم به چه شکلی ببافید. خب ببینید دوستان، من الان شروع میکنم زدن پایه های کوتاه روی هر کدوم. پس میام اینجا یک پایه کوتاه میزنم، مارکر رو میذارم که رجم رو گم نکنم، قسمت اول رجم رو. دور تا دور باید پایه های کوتاه ببافم. اگر بند آماده داشتید که هیچی، اگرم نه هم میتونید حلقه بهش بدید. حالا من تو این فکرم که ببینم چی کار باید بکنم، حلقه بدم یا بند ببافم یا بند آماده بذارم. این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. به این شکل پس دور تا دور بافت پایه های کوتاه میزنم. ببینید این قسمت رو هم میگیرم به این شکل، به این حالت پایه کوتاه. دوباره بعدی پایه کوتاه، گندمی به گندمی پایه کوتاه میزنم به این شکل. یه بافت تمیزی به این قسمتم میدم. پس دور تا دور این کار رو انجام میدم. خب ببینید دوستان، من این بافت رو انجام دادم. من دسته رو ترجیح دادم از دسته آماده استفاده بکنم برای این کیف، چون احساس کردم اگر بخوام دسته بهش بدم چون سفیده و این دست به این شکل قرار میگیره کثیف میشه. ولی اگر خواستید از خود این کانوا بهش بند بدید، من یک کیف رو آموزش دادم که اونجا یه بندی رو آموزش دادم و قشنگ میشه. این از این. حالا میخوام دسته چوبی بدم. ببینید برای این کیف میخوام دسته چوبی بدم. یه سمتش رو بافتم. چطوری؟ اومدم از قسمت پشت که شروع کردم به زدن پایه های کوتاه. به این قسمت که رسیدم، به این قسمت گلم یعنی این وسط، شروع کردم به بافت دسته. دوباره اومدم دور زدم، اومدم این قسمت رسیدم پایه های کوتاه رو زدم. میخوام این دسته رو روی قسمت سمت گلش اجرا بکنم. در واقع اون 15 تا رو میام چیکار میکنم؟ این دستم میام به این شکل به این حالت میگیرم. ببینید این اولین پایه کوتاه هم هستش. میام به این شکل و بعد میام از این قسمت به این حالت میگیرم. میام اینو یه مقداری جمعش میکنم که گشاد با این هسته. میام اینجا به این شکل میگیرم و به این حالت نخم رو میکشم. میبینید؟ و بافت میزنم. دوباره میام روی بعدی به این شکل میگیرم
به این حالت و بعد پایه کوتاهم رو میزنم. یه مقداری به این حالت نگهش میدارم. دوباره میرم روی بعدی. ببینید میام اینجا میگیرم این نخ رو به این شکل و بعد از اینجا پایه کوتاهم رو میزنم. میبینید به همین راحتی. دوباره میام پایه کوتاه رو از اینجا میگیرم، میام به این شکل و بافت میزنم. دوباره میام روی بعدی، به این شکل میگیرم، به این حالت میارم و بافت میزنم. به این ترتیب بافت میزنم، میام اینجا و دوباره شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه. حالا من تا این قسمت میبافم، دوباره بهتون نشون میدم زدن پایه های کوتاه رو. خب ببینید من این بافت دسته رو انجام دادم. حالا میام از این قسمت به بعد شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه دیگه بدون دسته. ببینید میام اینجا الان به این حالت میگیرم و یک پایه کوتاه. دوباره میرم رو بعدی پایه کوتاه. به همین ترتیب پایه های کوتاه رو میزنم تا به انتهای کار برسم. ببینید به این شکل و این قسمت دسته هم شکل گرفت.